الان شما بخوای یه مداح رو دعوت کنی، خونه بابات خرابه، تعارف که نداری. شما بهتر میدونید دیگه، شما که خیلی بودید. بعضیا که همون گروه تصویری که میگن، همون گروه صوتی که میگن، کلیپ های جلسه رو ببینن، مستمعاتون چند نفرن، جدای از همه اینها تعیین یک مبلغ. خیلی سال میگن نگو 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 نگو، کسی ندونه همینجوری بمونه، نگو نگو، اون انجام میده، میگه بقیه نمیگم، من انجام میدم. هر بدتر میشه. بعضی از مداح‌ها انتظارات و عقده‌های چیزهایی که ندارن رو میخوان از مسئول جلسه بگیرن. بعضیا که به قول رفقا قلنجگیرو، ماساژگیرو، کیف کشو، دمپایی کشو، زیر پیراهن کشو. اون مسئول جلسه هم گناه داره، یعنی صاحب گناهه. چرا؟ این داره روزه فروشی میکنه. من بعضی وقتا میگم براش دعوتش کردی. آره تو هم اومدی، تو هم گناه داری ها. طرف اومده پای دم در جلسه بازو رو بدبختی و منت با 1000 تا قسم اومده تو که بخونه، تاش 10 دقیقه خونده. میگن چرا؟ یه 10 میلیون دادی، دقیقه 1 تومنه. ما 2 تا روزه داریم. یه روزه اینه که آنچه که بر سید الشهدا و خاندانش گذشت. به نظر من روزه دوم چیه؟ کسی که میاد تعیین میکنه داره میگه من معجر زینب کبرا رو میخوام امشب به تو بگم کی برد، چی کار کرد، چند میخری. گناه اون جوون نوجوونی که دوست دارن سهیم باشن، جلسه ای داشته باشن برای شکوه اهل بیت، برای نشر شعائر تلاش کنن، این وسط چیه؟